تمهید. پیر رومی مرشد روشن ضمیر، کاروان عشق و مستی را امیر. منزلش برتر ز ماه و آفتاب، خیمه را از کهکشان سازد طناب. نور قرآن در میان سینه اش، جام جم شرمنده از آیین اش. از نی آن نی نواز پاکزاد، بازشوری در نهاد من فتاد. گفت جانها محرم اسرار شد، خاور از خواب گران بیدار شد. جذبه های تازه او را داده اند، بندهای کهنه را بگشاده اند. جز تو ای دانای اسرار فرنگ، کس نکو ننشست در نار فرنگ. باش مانند خلیل الله مست، هر کهن بتخانه را باید شکست. امتان را زندگی جذب درون، کم نظر این جذب را گوید جنون. هیچ قومی زیر چرخ لاجورد، بی جنون ذوفنون کاری نکرد. مومن از عزم و توکل قاهر است، گر ندارد این دو جوهر کافر است. خیر را او باز می داند ز شر، از نگاهش عالمی زیر و زبر. کوهسار از ضربت او ریز ریز، در گریبانش هزاران رستخیز. تا می از میخانه من خورده ای، کهنگی را از تماشا برده ای. در چمن زی مثل بو مستور و فاش، در میان رنگ پاک از رنگ باش. عصر تو از رمز جان آگاه نیست، دین او جز حب غیر الله نیست. فلسفی این رمز کم فهمیده است، فکر او بر آب و گل پیچیده است. دیده از قندیل دل روشن نکرد، پس ندید الا کبود و سرخ و زرد. ای خوشان مردی که دل با کس نداد، بند غیر الله را از پا گشاد. سر شیری را نفهمد گاومیش، جز به شیران کم بگو اسرار خویش. با حریف سفله نتوان خورد می، گرچه باشد پادشاه روم و ری. یوسف ما را اگر گرگی برد، به که مردی ناکسی او را خرد. اهل دنیا بی تخیل بی قیاس، بوریا بافان اطلس ناشناس. اعجمی مردی چه خوش شعری سرود، سوزد از تاثیر او جان در وجود. ناله عاشق به گوش مردم دنیا، بانگ مسلمانی و دیار فرنگ است. معنی دین و سیاست بازگوی، اهل حق را زند و حکمت بازگوی. غم خور و نان غم افزایان مخور، زانکه عاقل غم خورد کودک شکر. رومی. خرقه خود بار است بر دوش فقیر، چون صبا جز بوی گل سامان مگیر. قلزمی با دشت و در پیهم ستیز، شبنمی خود را به گلبرگی بریز. سر حق بر مرد حق پوشیده نیست،
روح مومن هیچ می دانی که چیست؟ قطره شبنم که از ذوق نمود عقده خود را به دست خود گشود. از خودی اندر ضمیر خود نشست رخت خویش از خلوت افلاک بست. رخ سوی دریای بی پایان نکرد خویشتن را در صدف پنهان نکرد. اندر آغوش سحر یکدم تپید تا به کام غنچه نورس چکید.